دوستان عزیز، خوش آمدین در برنامه دنیای هنر. با میزبانی ما دکتر نجلا سرواری و میمانی که امروز در برنامه داریم آقای احمد شاه علم، پرزیدنت افغان امریکن اسوسییشن انترتینمنت در سان فرانسیسکو امریکا. علم صاحب، خوش آمدین در برنامه دنیای هنر. دکتر صاحب، نجلا جان سروری، بسیار زیاد تشکر که مرا وقت دادین و این تلویزیون وزین اندیشه با رهبری جناب محترم زکریا صاحب. ما با این تلویزیون و رادیو از قدیم هم آشنا بودم، یک مصاحبه کردم، اما شما امروز بسیار لطف مهربانی کردین. یک زن هستین که همه برنامه ها و پروگرام هایتان سنجیده شدگی است، با اشخاص بسیار خوب مصاحبه میکنین، مصاحبه های بسیار گرم دارین. به راستی سبب دلچسپی ما هم شد و خاطر آمد خدمت شما. ما در خدمت آماده هستم، بفرمایید. تشکر، زنده باشین. علم صاحب، بسیار خوش آمدین در برنامه ما و بسیار خوش هستیم که امروز همراه ما هستین. جای افتخار است. خواهش میکنم، خواهش میکنم. جای افتخار است. بر ما بگین علم صاحب که احمد شاه علم کی است؟ مشخصات پس میریم. Let's go back to Afghanistan. Tell us که مثلا از افغانستان شروع کنیم که از کجای افغانستان هستین؟ از ما دیگه امروز در برنامه ما هستین که امی کل مشخصاتتان بر همه افغانای ما اقعه که مثلا قدر عزت سرچشمای ما دارین واضح شود که شما کی هستین، از کجا آمدین. بر ما بگوین احمد شاه علم کی است؟ دکتر نجلا، ما خدمت ترس کنم که اینقدر دیر شده که ما برآمدیم از افغانستان که تا یادم رفته که احمد شاه علم کی بود. اما خلاص براتون میگم که ما به کابل به کارته 4 تولد شدیم از یک فامیل بسیار منور که پدر ما پروفیسور بوده، برادرای ما همه دکتر هستند و فامیل ما بسیار منور و بسیار علم پرور بودن. از اون سبب ما به مکتب بسیار سختی انداختن به نام مکتب استقلال که همه میفهمند که چقدر مکتب وزین و چقدر مشکل بود و ما اون مکتب به چی زحمت خلاص کردیم. بعدم روانی فاکولته شدم، فاکولته حقوق. یک سال به اون فاکولته بودم که یک بورس آمد برای هنر، برای دایرکتری سینما و تئاتر و ما عازم اروپا شدم. فاکولته دیپلماسی را ترک کردم و شکر که ترک کردم. خوب، باز خیست. سفر اولتان که از افغانستان خارج شدین اروپا بود؟ اروپا بود و ما تقریبا 18 ساله بودم که از مادر و خوار و وطن جدا شدم و رفتم به کسب علم و دوباره برگشتم بعد از دیپلم به افغانستان و کارهای هنری رو شروع کردم. من فکر میکنم که یکی از پرکارترین هنرمندای بودم و هستم که تا امروز هر روز در فکر هنر و هر روز در فکر هنرمند و هر روز در فکر ترقی و تعالی هنر بودم و هستم و کارهای هنری زیاد را شروع کردیم و خوشبختانه که دوست بسیار نازنین ما احمد ظاهر اونجا بود، با هم موافقه کردیم که ما یک کنسرت هال ساختیم به نام زنبق آبی. بسیار خوب. اولین دفعه در افغانستان یک کنسرت هال درست شد که ما و احمد ظاهر اساس گذارش بودیم و اینجا شروع کردیم به کنسرت های نه تنها احمد ظاهر بلکه از دیگه هنرمندایی که ما دستشان میخواستیم بگیریم.
ما دیدیم که بزرگ ما با فقر و با غریبی هستن و کسی هم با او سویه پولی نمیده. ما همینطور ترتیب گرفتیم که کنسرت ها را میگیریم برای خودشان. بله. ما مفاد برای هنرمند بدیم. بر ما بگین که احمد ظاهر که نور چشم کل ماست از افغانستان، بر ما بگین احمد ظاهر چطور ملاقات کردین؟ ای دیگه قصه ناقه خدا بسیار دور از ما 5 ساله بودیم. اولین ملاقاتتان 5 ساله. برای از این که پدرم احمد ظاهر خدا ببخشه، محترم دکتر ظاهر رئیس شورای ملی او وقت بود و پدر من معین شورا بود و پدرها چون هر دو دکتر بودن و با هم دوست بودن، ما فامیلن با هم دوست بودیم. من خواهرای خواهر ما با خواهرای احمد ظاهر دوست بود و ما با احمد ظاهر و آصف جان که از ما کلانتر بود فامیلن دوست بوده و ما و احمد ظاهر یک آله موسیقی به نام اکاردون بسیار به هم نزدیک ساخت. او هم می نواخت، من هم می نواختم. پیش استاد افندی شاگرد بودم و نسبتا خوب می نواختم، اما پس آنا دیدم که احمد ظاهر بسیار خوبتر می نوازه و امو اکاردون را که پدرم برای من از جرمنی آورده بود امو را به احمد ظاهر داده. من دوستی ما از او وقت شروع شد. دوستی تصادفی نبود، دوستی بود که بین فامیل ها بود و ما و احمد ظاهر از 5 سالگی با هم رفت بوده. یک خاطره بسیار که همیشه در یادت است از احمد ظاهر بر ما بگوین. خاطره خوب بسیار است که شب و روز یک جای بودیم و احمد ظاهر آدمی بود که یک دقیقه آرام نداشت. اما وقتی که اولین کنسرت خود به کنسرت حال ما ماندیم، دو وقت حکومت داود خان بود و دکتر نوین وزیر مطبوعات بود و در وقت جشن ما از جشن بر آمدیم، آمدیم به چهارنو کنسرت گرفتیم. این خودش هم یک مقابله بود با همون کمپ هایی که در چمن بودن، در جشن بودن. و ما برای اولین دفعه یک ابتکار کردیم که پوستر ساختیم. تا اون وقت در افغانستان پوستر نبود، کسی پوستر را نمی فهمید. ما عکسای احمد ظاهر و از اینا پوسترهای رنگ ساختیم و وقت بسیار قیمت هم تمام می شدم این پوسترها و رفتیم دیگه جایا نبود. به می دیوارا و به دکانا و به مغازه ها و اینا نصب می کردیم. ما و احمد ظاهر اردی ما خود ما می رفتیم نصب می کردیم و فرداش که می رفتیم که عکسای چند در کجا بند می کردیم اکسارا باز می رفتیم دیگه عکس. گفتم قیمت هم بود، باز دیگه عکس ها و دیگه و دیگه. آخر یکی از خیاط ها بود که اونجا و یک سلمانی بود که رفیق شما بود، خدا ببخشش، فدا جان سلمانی، گفتیم او برادر عکس اینجا دکان در پشت شیشه بند می کنیم. گو بادارو الا اینجا 20 تا دختر نه اونه بزرگ می برن. دخترها می آمدن کل اکسار می بردن. بالاخره تور کردیم که اکسار یک ذره خورتر چاپ کردیم، چند تاش پشت شیشه بند کردیم، یک 15-20 دانیش هم ماندیم. پیش هم دکاندار ها گفتیم که خلیفه هر وقت که آمدن دخترها بگو بلی از خدا اکسار رو نکنه، اینه بگیرین اکس نو جدید و برتون میتون اکس. آخرین بار که شما از افغانستان که بر آمدین طرف اروپا دیگه باز پس آمدین افغانستان بعد از تحصیلات یایتان؟ ما خب باز پس آمدیم و بله عسکری رو تر کردیم و باز کارهای هنری رو کردیم و بسیار کارهای هنری خوبه که در اون وقت تئاتر افغانستان بسیار قوی تئاتر بود و حکومت هم بسیار توجه داشت و
خدا و بخشه دکتر محمود حبیبی وزیر مطبوعات یک انسان فرهنگی و با کلتوری بودم که به ساختار هنر و ساختار رادیو و تئاتر افغانستان بسیار کمک کردن و آقای استاد خیال رئیس فرهنگ و کلتور بود که اونا هم بدون موجودیت شان امی تئاتر با عظمت افغانستان امکان نداشت ساخته شد. از اون واده در پلی احمد ظاهر از اون واده دیگه کنم هنرمندای بسیار مشهور افغانستان است که در یادتان است که اونا موسیقی شروع کردن. نه تنها که در یادم هستن بلکه در قلبم هستن. همشان دوستای بسیار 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 نزدیک ما بودن، مثل ظاهر وایدای عزیز نازنین، مثل استاد نینواز بزرگ، مثل استاد شاولی ولی ترانه‌ساز بزرگ، مثل استاد خیال بزرگ، مثل استاد آشف، همشان همه از هنرمندان بسیار زیاد صدایشان از دوست دارم. استاد محوش و استاد پرستو جان و انگام جان و ناشناس یادتان هست؟ ناشناس چطور نه؟ ناشناس یکی از دوستای بسیار خوب ما بود که ما وزیر بسیار قصه‌ای داریم که یک دفعه اونم از وزارت مطبوعات برطرف کرده بودن، مرا از وزارت مطبوعات برطرف کرده بودن، هر دیم مادر بار بیشار نو قدم میزدیم شکایت میکردیم که ما رو برطرف کردن. بسیار قصه ها داریم و اما یکی از خوشبخترین انسان های در افغانستان هستم که بزرگترین هنرمند های افغانستان بدون استثناء همش رفیق بله. هست همه بله، رفیق بله، جای افتخار است و بله و بسیار یک کلام به هر کسی چانس میسر نیست. بله. مثلا در عروسی احمد ظاهر تنها ما و ظاهر ویدا و استاد آصف و یک نامزاد خارجی داشتم. بله. اینمی پنج نفر در عروسی احمد ظاهر بوده، یک جای بوده و باز در عروسی ظاهر ویدا البته بیدوبار زیاد بودم و ما و احمد ظاهر هم بودیم که در اونجا آستابروی ازور او خواند، آستابروی ازور او خواند، بسیار خنده بود، بسیار مزاق بود، خوشبختی بود، برای هر کس میسر نمیشه. نه خیلی احمد ظاهر خو چانس فقط بگی که از افغانستان، الویس افغانستان است، همونطور که الویس دوره در تمام جهان مشهور بود، احمد ظاهر همچنان مشهوریت یای خود دوره داشت، امروز هم داره، یعنی نور چشم ماست. علم صاحب بر ما بگوین که از نگاهی که احمد ظاهر در عروسیش که بودین امو کسرا که دوست داشت عروسی کرد یا عروسیشان ارنج مریج بود که خواستگاری رفته بودن، چطور یادتان است؟ نه فخری جان خانمیشه که بسیار دوست داشت، بسیار زیاد و تابال جورستن و زندستن و در ویرجینیاستن دوست داشت و باش ازدواج کرده. خوب، بسیار خوب. و چند تا طفل دارن احمد ظاهر؟ احمد ظاهر یک دختر داره، یک پسر. خوب، ریچارد جان و دخترش. بله بله، ما هم تو شنیده بودم که یک بچه دارن، راجع دخترشان نمیفهمیدم دیگه. جای افتخار است که نو که چقدر اولادای متعدد در کنج دنیا داشته باشه اون من نمیفهم. ما همینطور اجازه داریم که قدم مذاق کنیم کنشان. دیگه بعد از اون باز من پس رفتم خارج بر ماستری خود. خب باز ماستری خود به شخص تئاتر تلویزیون و سینما گرفتم و
دوباره آمدم به افغانستان و به سر ریژیسور کابلنداری مقرر شدم و در اونجا بسیار درامای فوق‌العاده خوبه که یادگار دوران خوشبختی بود بگذاشتیم و در آخرین روزی که من از افغانستان برآمدم که به دعوت سینما و تلویزیون ایران احمد ما و احمد ظاهر و علی لطیفی عزیز در سرک پیشروی خانهشان ملاقات کردیم و من گفتم اینو من میرم و تو هم بیا و گفتم برو که من اینجا همین چند تا دریشی کامکوک داده میپوشم اونا رو گرفتم میاییم تا او وقت تو سرشتی خانه و ترارکو و از اونجا که حرکت کردیم امو شبش امو صبحش کودتای منحوس ترکی شروع شد و دیدار ما و احمد ظاهر به قیامت ماند. از او واده تاله چقدر وقت شد؟ یک 35-40 سال پیش بود؟ 40 سال، 40 سال پوره. 40 سال پوره، ما هم همه فکر کردیم 40 سال. 40 سال که از مرگ احمد ظاهر ما پار سال 40 سالش جشن گرفتیم. بله، بله. 40 سال و امی قسمت و نصیب بود دیگه که ما زنده بانم این طرف بیایم و احمد ظاهر این طرف بانه از خاطر یک چند تا دریشی و خامکو. بله. و این امی چانس زندگی بود اما احمد ظاهر هیچ وقت نمورده. احمد ظاهر یک هنرمند جاودان است و احمد ظاهر کسی است که نخیر نیبر یک وقت کوتاه. خواندن احمد ظاهر بر ما بگوین که What is your favorite song of احمد ظاهر؟ من هیچ favorite song ندارم. کل سانگ احمد ظاهر favorite تان است. هیچ favorite کل گیش است. خوب، بسیار خوب. هر کدام که میمانید شما. یک دو خواندن شب برای بینندگان پلی کردیم تا فعلا نه. و یک خواندن دیگه شون پلی میکنیم در آخر برنامه. علم صاحب شروع میکنیم سرمی چطور که شما پریزیدنت افغان امریکن اسوسییشن انترتینمنت فعلا در امریکا که هستین، از این بر ما بگوین که از وقتی که در امریکا زندگی میکنین در سان فرانسیسکو چقدر وقت میشه پریزیدنت افغان اسوسییشن هستین و از نگاه کارای هنر چی هستی بر شما در امریکا؟ من که در جرمنی آمدم به ایس ریفوجی من به فکر از این افتیدم که باید سنرمند ها یک انجمن داشته باشن و او را تشکیل کردیم به جرمنی یک انجمن بسیار کلانه که وقت چون روسا بود و تهاجم روس بود همه فکر و ذکر ما برای ازی بود که روسا را چه قسم از مملکت میتونیم بکشیم و چطور بکوبیم روسا را و چطور خائنی نبکوبیم و تمام روز اینمی درام بود و درام بازی بود و کانسرت بود و انجمنا بود تا که من آمدم به نیویورک به دیدن دوستا و عزیزایم شاولی جان ولی ترانساز و اینا و اینا شله شدم که بیا امریکا امکاناتش خوبتر است از جرمنی کده بیا به امریکا و همی اسوسیشن تا بساز و ما رفتیم به نیویورک و برای اول دفعه اسوسیشن ساختیم و دوستا لطف مهربانی کردن گفتیم تو زحمت کشیدی همی پریزیدنت همی انجمن تو باش و از اون وقت تا بالی را هر چند سالی که انتخاب میشن من انتخاب میکنن و لطف مهربانی میکنن و کارهای بسیار بسیار زیادی کردیم که از لست خارج است در نیویورک کالیفرنیا اما بسیار کارهای زیادی کرده انجمن و امروز یک ذره مریضی کرونا آمده و از دیگه سون خود ما از کرونا بتر هستیم مریض هستیم و دیگه همه مردم تیتوپرک هم شدن و یک سه زیاده
هنرمندهای عزیز و نازنین ما فوت کردن رفتن دیگه یک ذره فعالیت های ما کم شده اما ما امیدوار هستم که صحت ما هم خوب شده و کرونا هم از بین بره و هنرمندان جور تیار باشند که بخیر باشون یک جایی برزی خودتان بسیار فعال هستی و بسیار فعالیت های هنری کردی و بسیار فعالیت های اجتماعی کردی و خودت بسیار غنیمت هستی بر ما حتمی یایی و انشاءالله کارهای در آینده میکنیم اگر که کرونا چیز کنه اما او روز یک رفیقم بسیار یک مزاق فوق‌العاده کرد گفال خود تنها همی پوزبند داریم همی ماسک بله سال آینده یک مرض میه به نام سال که همه همون دایپر میپوشیم از سرام بسته و پایانم بسته خلاص دیگه در اون صورت دیگه هیچ کار نمیشه بله نه از کارهای هنر یاد کردین راستی که جای افتخار بود که ما شما را ملاقات کردیم میریم در یک یادگاریتان که در تلویزیون سترو تی وی که از سابرینا جان است و همچنان شفی جان عیار اونجا ما شما را ملاقات کردم و همون برنامه عید قربان که ما خودت میزبانیش پیش بردیم چی یک در 2017 چی یک پروگرام بسیار خوب بودک یاد مسک به اون پروگرام ما شما یک جای بودیم بسیار خودت به خیال ما اول دفعه آمده بودی و به ما بسیار برای اول دفعه بسیار خوب درخشیدی و بسیار خوب گپ زدی و بسیار با جرات گپ زدی از امروز ما گفتم نه دختر به این بسیار استعداد است باید از که همراه ما باشه یک جایی بله نه در پیش از او در رومی اوارد شروع کرده بودم چند برنامه چیزای دگام داشتم در تلویزیون و رنگ همراه خالد جان عمر یک دسته تا برنامه ایچ نداشتیم بانجان رومی اوارد مانده بودم اما مثلا تیر کردن دیگه چیزی تیر کردن بله نام رومی اوارد بسیار رومی بالاست که یک شاعر بسیار مشهور کوره خودم شخصا بسیار زیاد دوست دارم چیزی که در اونجا نبود اما رومی بود اما بانجان رومی زیاد بود بله شما را کی تشویق کرده در هنر موسیقی در انترتیمن از مخورترکی که امرای احمد زایی بوده شوق علاقیتان بله انسپیریشن شما کی بود اکاردیون گرفتیم فامیل ما بسیار خوش بودن که ما اکاردیون میزدم یک بچه خورد و میخواندم در خانه و باز احمد ظاهر که پیدا شد باز یک جایی میخواندیم یک جایی اکاردیون میزدیم فامیل ما بسیار پدرم و مادرم و خوارم و برادرهایم اینا همه یک نوع هنرمند هم بودن و یک تشویق هم میکردن بسیار به فامیل ما هر شب جمعه و اینا ساز بود و دایره بود و دیگه هم گوش ما آشنا بود به موسیقی از بسیار خطرکی و فامیلم فضل خدا که مردم های متعصب نبودن در پلی احمد ظاهر که دوستشان داریم خودت دوستشان دارین در زمانی که امروز زندگی میکنیم یک هنرمنده که بسیار دوست دارینش شخصا مشناسین آوازش بسیار دوست دارین اونا کی هستن؟ یکی یا دو هنرمنده بر ما یاد کنین؟ نام خدا بسیار هستن آریانا جان سعید غنیمت کلان است بر ما بسیار خوش دارم آریانا سعید آقای باختری بسیار یک هنرمند کلان هستن نعیم جان نظری نعیم جان پوپل نعیم جان پوپل من خودم شخصا بسیار زیاد دوست دارم یعنی کنسرت ساکرمنتوشن که نتاقیش کده بودم میزبانیش خداوند شاید بله انگام جان سلما جان اینا همه نامای هر کدامه که بگیریم اگر کس دیگر رو نگیریم باز اینا خار میشن که نه از خار خونده تا گرفتی از من رو نگیریم نه اما هنرمندایی که
واقعا دوست دارین باید نگه واقعا اینا اینا پرستویان اینا این خانم ها کله قابل دوست داشتن هستن. بله. و همین نسل نو که آمده که مژگان سادات است یا مژده سادات است در ممالک عربی زندگی میکنه بسیار خوب میخوانه از ایرات است. بله بله. مژده جمالزاده بسیار کوشش میکنه که یک هنرمند خوب شوه. بله. اینا بسیار کلیشان سیتا قاسمی رو بسیار خوش دارم بسیار صدای مقبول دارم بسیار کوشش میکنه بسیار سیتا جان ملاقات کردی؟ کدام وقت؟ هیچ وقت خب خب ما خودم همچنان اونا رو تا حالا ملاقات نکردیم سیتا جان قاسمی رو به امریکا بوده از امریکا که رفته دیگه پس نامده بله بله در چیز در جرمنی زندگی میکنن خب مثلا ما خودم هیچ وقت تو در برنامه کدام چیز در امریکا ندیدیم اشتاله یک قرار بود که با ما یک برنامه ساخته بود که بیای امریکا اما باز نمیفهم که توی چی مرتوزات نشد بله از هر دوش حال همی کرونا خلاص شد باز یک موج کلان دیگر کنسرت ها شروع میشه و در هر کوچه بله. و پس و گفته آقای خیال که گفت که آل نام خدا در امریکا از ریفوجی کده خواننده زیاد شده راست میگیم امی پلانای بعد از کرونا چی هست کدام پلان هنر موسیقی چیزا دارین برای فیلم من دو پلان بسیار کلان دارم که تقریبا کارایشم نزدیک به خلاصی بود و دیگه بسیار اینترنشنال است اما متاسفانه که کرونا ما را از پای انداخت و در ضمن یک فیلم دارم که اگه خداوند بخواه و یک ذره اقتصادن به ما کمک شوه فیلم میخوایم بسازم دیگه اینم خدر قوت و قدرت خود داشته باشیم که تا چند سال آخره اگر زنده هستیم همی کارهای هنری کنیم و در ضمن از این خداوند عمرتان بیشتر داشته باشه همیشه همراه ما باشین بله امی راجی امو سلبریشن که 40 سال از زندگی احمد ظاهر میشد امی در 2019 بود یا 18 که گرفته بودین در 19 مرا دعوت کرده بودین کجا باشم همراهتان دیگه جای متاسف شد که نتونستم که همراهتان باشم از این سلبریشن بر ما قصه کنین که برنامه چطور بود سلبریشن 40 سال از زندگی احمد ظاهر بود نوانای بسیار مستعد و بسیار فوق‌العاده در اوی سن گرفته بودن بله. و هر کدامشان قدر شوق و ذوقی داشتن به احمد ظاهر که بیخی آشخوار و بدون در نظر داشت کدام پوله آمده بودن و یک دخترک نازنینه که امریکایی و افغان است و در امریکا بسیار پیشرفت کرده به نام مژگان کبیر یا مژگان کبیر بله. و هم بسیار لطف و مهربانی کرده بود همو یک خانم است که با گیتار میخواند تو با منی را اینا آمده بودن یک خانمی که دیکور ما را درست کرده بود بس چیز زوق و بسیار مردم فوق‌العاده علاقه داشتن اما دمو شو متاسفانه یکی از دوستای بسیار بسیار نزدیک ما و همه هنرمندان فوت کرد تختی قلب کرد و کانسر تقریبا نیمه پر شد پر نشد نیمه پر. اما بسیار متاسف شدیم که احمد جان نیکروش از پیش ما رفت بسیار نازنین یک انسان بود اکثر بسیار فوق‌العاده بود بسیار زحمت کشیده بودن همه زحمت کشیده بودن اما عکسی که از
ما و احمد ظاهر روبرو میبینیم که خنده میکنیم. بله. همون نایی جان آذر یک شاعر بسیار خوب و یک نطاق بسیار نازنین ماست. من را سرپرایز کردن و به من این رسم ادایت دادن و رسم کردن و به من عدیت دادن که دوالی ازشان بسیار متشکر و ممنون است و صحت جان از خداوند میخواد. تشکر. زنده باشین آقای علم صاحب. بسیار خوش هستم که امروز در برنامه همراه ما بودین. دیگه برنامه ما در پایین میرسه. بر ما می پیام آخری تان بگوین که به مردم افغانستان و همچنان به افغانا در تمام خارج پیام آخرتان چی می باشه؟ دیگه هر افغان می فهمین که پیامش صلح هست و آزادیست و خداوند مردم ما را یک ذره متفق بسازه، با هم بسازه که یک جای شوند. امروز کسایی هستند که میخواهند مملکت را اصلاح کنند، درست کنند. امرالله خان صالح یک انسان، یک افغان بسیار با شرف است که میخواهد این بدبختی ها را پس کنه، با او یک جای شوند، متحد شوند و از این وکلا و از این دوزا و از این غارتگرا صرف نظر کنن، برازی که دمی 20 سال اینا دوزی کردن، چپاول کردن، چور کردن، کشتن، غارت کردن، فایده نکرد و هنوز هم دلشان یخ نکرد، هنوز هم میخواهم که مملکت هم به بدبختی زیادتر پیش ببرن. از خداوند صلح هم میخواهیم برای افغانستان، برای جوانای عزیز و اتفاق میخواهیم به همه ملت افغانستان. تشکر. زنده باشین. راستی که علم صاحب جای افتخار بود که امروز آمدین، وقتت همراه ما سپاری کردین. بسیار بازم خوش آمدین در دنیای هنر. انشاءالله منتظر کشیده نمیتونم که از ذکریا جان، از شما بسیار زیاد ممنون و متشکر استم. تشکر که مرا وقت دادین. برای من قابل افتخار است که و این تلویزیونی که قدر زحمت میکشه و شما مردمی که قدر نازنین هستین و در آبادی و عمران و فرهنگ مملکتتان کوشش میکنین و ما وقت دادین و ما بسیار افتخار دادین. تشکر. زنده باشین. بسیار خوش شدم که همراه ما بودین. روز خوش برتان میخوایم. انشاءالله منتظر کشیده نمیتونم که بازم کرونا خلاص شوه که برنامه ما داینده یک جای دوام کار کنیم، بشینیم، بخیزیم، ببینیم. دیگه توکل به خدا و خیر باشه. در تلویزیون اندیشه جناب ذکریا صاحب اگر سلامای ما را بر مریم جان هم لطف کنین. مریم جان دختر نازنینی بود که یک مصاحبه باش داشتم. بله. به همه احترام ما را برسانیم. قربانتان. قربان شما. شبتان خوش. روزتان خوش. خدا نگهدار.